سر به رضوان و طوبی، به وحی الهی، به قرآن جاری، به تورات موسی و انجیل عیسی. بسی پادشاهی کنم در گدایی، چو باشم گدای گدایان زهرا. چه شبها که زهرا دعا کرده تا ما همه شیعه گردیم و بیتاب مولا. غلامی این خانواده دلیل و مراد خدا بوده از خلقت ما. مسیرت مشخص، امیرت مشخص، مکن دل ای گل بزن دل به دریا. که دنیا به خسران عقبی نیرزد، به دوریز اولاد زهرا نیرزد. و این زندگانی فانی جوانی خوشیهای امروز و اینجا، به افسوس بسیار فردا.